نمیدونم بخوای یک جایی که بگی میریم خانه فلانی مهمان هستم دیگه 1-2 ساعت مصروف هستم. والا دیگه گمش که از ما دور باشه بعد بعدی نکو گمش کو درباره از ما خیلی گپ نزن. با 10 تا نان تندوری زمینا رو اجاره داده بود. باز یک نفر به نام کاکا قربان بود بازو روزانه یعنی واده که میشد 10 دانه نان تندوری در خانه پخته میکرد سیده در حرک میرفت. کسی او را ممانعت هم نمیکرد. همین زمین ها در بدل 10 تا نان تندوری اجاره بود روزانه. دوستای عزیز باور به خدا کنه که حفیظ جان 6-7 دفعه همیشه زنگش میزنم که او لالا کجاستی؟ میگه امروز صبح او روز گزارش دادن در مگریان 4 دیدم. گفتم باش ما برای یک زنگ میدم بگم من اینجا رسیدی ایست چرا نامدی؟ آره نه خوب شد یک ذره رنگ روغ برام نام خدا می میوه دمی که پارکو چقدر مقبول معلوم میشه. خیلی خوب. اما خریدار اگه داشت. نه در ترموز نمونده. نه میارم برای. خلاص شده. میارم برای. این ما را خوشی ما دوست نداره. نه خوشی دوست داره. این میدانوی در کجا بود تو وقت؟ شیرپور بود. میدانوی که حالا در اوجا در شیرپور بود. در شیرپور بود بله. 2 تا تیاره بود اون پیش روی دورک میزد اون 2 تا تیاره بود دیگه تیاره نبود. چند سال پیش میکنی؟ ما تقریبا 60 سال پیشه برات میکرد. به نام خداوند یکتا هموطنان عزیز بیننده های خوب آریانا نیوز و علاقمندان خاص گزارشات اجتماعی ما در چینل یوتیوب تلویزیون آریانا، سلام و وقت همه شما و خیر باشه. خدا کمتان نکنه که امی گزارش ها را میبینین نظر میتین در پایین هر ویدیو. من کامنت های همه شما را میخوانم. خدا کنه که زندگی همون رقمی که دوست دارین و دلتان به پیش بره. ما باز هم بنده کوچک حفیظ امیری در خدمت شما هستم. امروز هم در یک بخش دیگه از کابل آمدیم تا بر شما یک گزارش خیلی خوب جانانه داشته باشم. بعضی کسایی که پیام کرده بودن که طرف قلعه خیاط میدان هوایی لطفاً چندین بار، اما ما اینه به وعده وفا کردم و امروز آمدیم تا یک گزارش از قلعه خیاط بر شما داشته باشم. اما اینجا که ایستاده هستم او قسمتش بیبی مهرو یا بیمارو میشه تا طرف چهارراهی احمد شاه مسعود یا چهارراهی ساعت عامه که روبرو هست. به طرف چهارراهی عبدالحق همچنان اون طرف سرک رفته. این سرکی که موترا میره به او سمت و موترایی که باز از او سمت میره به طرف میدان هوایی. در این سمت باز او طرف سرک است مربوط حوزه 9 میشه و این طرف سرک است مربوط حوزه 10 امنیتی میشه. یک چیز دیگه را باید بگویم، اون سرک که شما میبینین همین لحظه اون موتر کاستر که استاده است مستقیم به طرف مکریان 4 راه رفته. شاید نیاز هم نبود که من بر شما معرفی میکردم، اما شما اینجا را دیدین، تصویرهاش حتما دیگه. من میخوایم از سرک تیر شم مستقیم به طرف چه بریم؟ مستقیم به طرف قلعه خیاط. یک سرکی که اینجا هست ایره به نام سرک جمهوریت یاد میکنن و یک نام دیگه این منطقه به نام دانه حمام میگن. چند نام داره سرک نوی که جور شده که به طرف کجا برآمده. یک تصویرش ببینین. این سرک به طرف
چهارراهی شیرپور طرف شارنو این سرک رفته و طرف قلعه خاطر همچنان این سرک کرد. نام خدا چقدر خوب نظم کراچی یکا میوه اونجا انداختن، هر کس مصروف می کار بار خود است. همراه کاکای دقیقه گپ بزنین. کاکا سلام. چطوری؟ صد شما جور است؟ شکر است. فضل خدا. خیر باشید. جور هستید. بخیر هستید. همین دستمال لسر شانید بود در یفته باید لسر ننداخت. خب نه من هدفم دیگه چیز بود. من یعنی لسر انداخت که هفته. ابی چند روز هفته و ندیدیم خنک بود ولی اصلا زبان که مقبول میگه. آره یک ذره اول می هفته یک ذره خوب میخوره سر آدم نی. همین چند روز بارندگی بود هوا سرد شده بود حالا یک ذره هوا خوب میخوره. بیشتر والا همین چند روزه که هوا تغییر کرده بود یک رقم مال از طرف شب این کمپل لیاف میگیریم باور. پایدار شده بود مردم حالا پایدار شده والا ما خودم هم سنم هم زیاد است از ذره وزنم هم زیاد است بیخی تو یک ذره پایدار دور شدیم یک امروز یک ذره هوا هفته‌ای است گونه. خدا کمتون نکنه. بخیر باشین. پیشتر خودت گفتم دستمال باید دستت میبود یک گپ یادم اومد. همون که میگن همین مردا را که میگن بخیو بدر که یک جای بریم باز اونم دستمالک خدا میتکنن من دادم. ابی شانه و سر کلش یکی دیگه از ما و شما هیچی بیاد. باز سایکل علاوه که ما به دستم آمده ما را میگه پاشو بیاده این مال او را چی بگویم؟ در افغانستان فهمی؟ سایکل امی به دست آمدن نیست والا اون دسته تو قربانت باز خانما که است باز دیگه یک دو ساعته که اما تو یک تال میتن تا که آماده میشه چی تال میتن؟ همیدم بخواه یک جایی که بگی میریم خانه فلانی میمان هستم دیگه یک دو ساعت مصروف هست والا دیگه گمش که از اما دور باش ببردن بدی نکو گمش کو دباری از او خیلی گپ نزن دوباره از او گپ نزنید باز ملامت باشه ملامت میشی مرچی بگویی دیسی از او ملامت میشی خانه کل دنیا سر از او ملامت است نه حقوق بشر است نه حقوقش میته و نه مکتب برش این در حد امو شوخیگونه بود که میگفتیم یعنی یک کمک آده دیگه گپ آخو ما هم طرفدارش هستیم ظلم از دقش والا ظلم از دقش هم درست نی قربان اینمی منطقه را چی نام میگن؟ اینمی با چی نام؟ منطقه را فهمی ساحر کلش بیبی محروم میگن باز علمی سرکی که نو جور شده به نام سرک جمهوریت دولت به نام سرک جمهوریت نام مانشه مونده ولی مردم میره به نام سرک نو هم میگن و سرک قلعه خاطر هم میگن دیگه نو جور شده این وقتهای آخر اشرف غنی همین سرک 5-6 سال میشه کیرم نی موقع وقتش هم نشده خو یک 3 سال شاید شده باشه 3-4 سال 3-4 سال هم وقت شده که جور شده نه بخیر باشیم باز قلعه خیاط دیگه از این منطقه به اون طرف میشه فقط تا به این منطقه این مکتبی که هست این مکتب نسوان بی محور که هست یا مربوط همین دونه امام میشه از او به اون دیگه منطقه قلعه خیاط هست قلعه خیاط دیگه موش سابق یک خانه بود یک باغ کلان بود اما بینش خانه بود به نام باغ خیاط یا خانه خیاط دیگه یا قلعه خیاط اون به نام یعنی خیاط حالا میاد میشه اون منطقه خدا شما را کم نکنه بسیار خوش شدم هفته و از برید دیگه زیاد مزاحمتان نمیشناسم تشکر با مان خدا چی کردی لالا خیرتیس پورا شد بخیر نه یک نفر دیگه کم بود این ازگاه نام داره یعنی تو همین دلت شده نه این ازگاه از وقتی که پیش از اینکه سرک جور شود اینمیجا این ازگاه است که حاج یعقوب میریم ازگاه کجا ازگاه شارنه حاج یعقوب انصاری از اینجا میریم نه اینجا ازگاه چی میگن این ازگاه خب پیشتر هم برادر ما که گفته بود که اصلا این خب منطقه به نام قلعه خاطر یاد میشه و مثلا به نام اینمیج سرک جمهوریت یاد میشه به جمهوریت وات اونجا نوشته اینجا لاوش هست بخیر اینجا تنها خودت هستی دیگه ما از اون تو بنوبت میم اینجا پر میکنیم به خاطر سرک میم بندم نشه باز اینجا یک موتر اینجا میم میشانیم یا این از اینجا دور میخوریم اینجا بیش پدر جان بخیر باشید بسیار تشکر برو بخیر برو سوالت پورا شد در پس کرا 20 روپیه نه 20 روپیه او بدر مگم قیمت در روپیه تل از او بده به خدای سومریم از پس خالی اگر ارزان می بود بازو قدر کردم روپیه میبردیم ما مسیر نزدیک مسیر نزدیک باشد دیگه حال خو یک ذره تل بلند شده اگه قبلا همین 10 روپیه میرفتیم خدا کنه که من میگم این سیر پیش کنی نه خو سیر روپیه بیش پدر جان باش که گفتم خودت چی میگی نه برو بخیر باشیم بسیار تشکر سلام الله گلم چطور هستی جانک جور است بخیر هستی چی گپا خیرتی بخیر باشی ببخشید که بسیار زیاد منتظر موندی زنگ زده بودی خواهش میکنم قربانت خیر ایلاراوه که ما یک بار آمدیم گزارش داشتیم از این منطقه چندین بار تماس گرفتن
باز همینجا آمدم گفتم باش در واتساپ یک پیام کردم از گفتم اون یک بغل پیام سرک. کنیم برش که در کجاست در چی دماز گفته نخودم میرسم تازه رسید. کجا بودی بیادر؟ حافظ جان به از شما نباشه خانه که از دوستا بودم همون ساعت که خودت زنگ زدی اونا شاءالله که بیشی سر چهار شد بیشی تا که آمدم در موتر رابندی والا راستی بگم یک دو نفر جنگ شدم با خاطر ورخطویی از خاطر ما بیادر چرا جنگ کنی؟ نه خب ما علاقمند سرسختت بودم و به خودت معلوم بود چقدر وقت ما برات مسیج کرده بودم که میخوایم امروز مصاحبه داشته باشم و امروزتان باشم با معرفی بگیرم منطقه را. با مو خاطر که چند نفر جنگ شدم مجبور شدم که دیگه خدا برسانم پیش یک شما. کم گوشه بیم که اینجا مزاحمت به کس نکنیم. خب بخیر باشی. راستی نامت نگفتی؟ قیس احمد. قیس جان چی کارو بار بیادر؟ ما والا قبلا خیاطی میکردم متعلم بودم و فعلا مکتبم به پایان رسید خلاص شد دیگه. خیاطی هم بعد از این سقوطی دیگه اونقدر مزیش نبود دیگه، اونقدر کار مردم نمی آورد. می باشه ناشکری نشه در روز یک دو بار پیش استادم یگان وقت میرم دیگه اولش میگیرم دیگه که میبینیم کار نیست. یک مزدم خیاطی خب از شما دو وقت از دیگه دو عید سال نو. عید است و سال نو، عید قربان، عید رمضان، سال نو. یک نفر در یک ماه سابق چند جوره پیران تومان جور میکنه؟ در یک ماه جور میکنه یک 3 جوره 4 جوره. چند جوره؟ حالا در یک جوره هم جوره در در یک سال. بخیر باشی. قیس جان گفتی؟ از جانا بخیر قیس جان گل. شکر که جور هستی. این خبر تا در گزارش هم گرفتیم. خب مقصد خدا کنه که حالا تا اینجا رسیده باشی کدام جنجال جور نکرده نه باشی. جنجال خود جور نکردم. ما خواستم که بیایم این برنامه رو همراهتان مکمل باشم. هر جای هر منطقه رو من اینجا کلش بلد هستم. خواستم اینا رو براتون در گزارش کلش براتون با معرفی بگیرم دیگه. دوستای عزیز باور به خدا کنه که حافظ جان 6-7 دفعه همیشه زنگش میزنم که او لالا کجاستی؟ میگه امروز صبح روز گزارش دادن در مگریان 4 دیدم. گفتم باش ما برای یک زنگ دیدم بگم من اینجا رسیدی است چرا نامدی؟ حالا کنم در موتر دیدم که اینجا مصاحبه میگرفتیم ما تا شد. کشی کنیم که ملامت نشده باشیم پیش تو به خدا. باور کن که ما بیادر یک سر و قصه موچی هست یک سر هزار سودا. بله. گزارش های لایو وقت در برنامه صبح میبینیم. نه به خاطر مردم ما سر بیکاری گپ میزنیم، سر هزار رقم گپی که بوده ما گپ زدیم. از ما چیزی نیست که ما مثلا چشم خود پت کرده باشیم گپ نزده باشیم سر این موضوع. اما گپی است که باز در بعض منطقه که میریم مثل خود آدمای گل پیدا میشه. قیس جان شکر که جور هستی. بیا در امرای خودت یک چای خاط خوردیم همینجا که ما باش تا وقت چی نشه. خب وقت نگیریم مشکل نیست. نه هیچ گپ نیست. بخیر باشی. دیگه ما دیگه اینم تا آستا ببینیم که طرف قلعه خیاط میریم. ما اونا رو بخیر میریم. بخیر باشی. دیگه میشه که ما باشی خیر از باز که امید جان باش. ما دیگه گزارش چی کنم؟ صحیح است؟ درست بخی صحیح است. هستیم ما خود یک چای میخوریم. صحیح است؟ بخیر باشی. تشکر. طرف این سرک نو پیشتر من میخواستم گپ بزنم باز امروز یک حکایم سر خوردیم. در تقریبا چند سال پیش در اینی مسیر اینی کپاکار که میبینین این نبود. حالی در تازه اینجا ماندن. من یک پرسان بکنم. کاکا سلام. چطور هستی؟ بخیر هستی؟ خیر هستی. خدا کنه پیشانی یک ترش نباشه. نه خدا نکنه. یک رقم گرفته خیرات خوش. خیریت است. بیخی دل ما جان. بیخی دل. بخیر باشی. حال چقدر خوب شده این کپاکار ما؟ یک تقریبا یک 15 روز میشه شارولین اروپا رو توزیع کردن این اردادات ما نه چیز 15 روز شد. یک 15 روز میشه. بخیر باشی. حالا چقدر خوب شد نظم جور. نظم بخی جور شده. باز پیسه میسا میتن ما مانه به نهایت میتم ما 5 سال 6 سال. هر کراچی فرق میکنه یا یک نه مترش فرق میکنه. کراچی کلان است پیسش کلان میته خورد است نه خورد میته. یعنی نظر به کلانی و خوردیش پیسه‌ش هم فرق. بله پیسش هم فرق. قربان خودت هم اینجا تازه آمدی یا پیش از این کراچی داشتی؟ نه ما پیش اینجا کراچی داشتیم. آره نه خوب شد یک ذره رنگ روغ برآمد. نام خدا این میوه دمی که با چقدر مقبول معلوم میشه. خیلی خوب. اما خریدار اگه داشت خریدار باشه خوبه اگه نه وام سر توانم کرایش هم ولا توانم. حال چیزی میشه یا خرچ لیم افته؟ حالا نه روز گم است دیگه. روز خود هر کسی که روز گم کنه یک چیز نیست. فایده نداره. روز گم کنی که یک چیزی در گیر آدم میاد. نه خریدار نیست. پیسه نیست پیش مردم که چیزی بخره. و این واسه توان قیمتی با اوج خود رسیده در کل مارکت. مانده شده این پشتی پیسه از که دویده.
پیسه پیش است و ما از پشتش دویده. بله پیسه پیش است ما شما پیش دویده رئیستیم. توکل به خدا که چی میشه. بخیر باشید. بسیار تشکر بخیر باشید. خب این سرک خب میره به طرف قلعه خاطر و شهر نو و چهارراهی شیرپور بگویم نگاه دقیقا همون طرف است. خب بیاییم که بریم به طرف اصل مقصد و هدف ما که از قلعه خیاط از گزارش ما امروز شما را ببریم او طرف. نام خدا پاکی و صفایی خیلی زیاد از این منطقه، مثل که مثلا سرکا جور شد دمی چند سال گذشته. این سرکی که به طرف میدان هوایی میره و میدان هوایی رو وصل میسازه به دلیلی که اینجا دیگه مفشل مقبول به خاطر از این است که یگان مهمانای خارجی که میاد دیگه مستقیم از امون سرک به طرف هر ریاست جمهوری سرک رفته دیگه باید هم اینجا پاک سدره و صفا باشه و هر مهمان خارجی که میاد حداقل هم شهر ما را ببینه مقبول خوب باشه. اینیش بسیار مهم است که مقبول باشه. سلام علیکم. جور هستین؟ اجازه است بیایم؟ خب بیاین بره دلتان جمع بخی در تصویر نمین بیاین از پالی ما برای این تصویر طرف باشه. این از ایران ببخشید چه داری؟ چرا این مسئله کامرا قدر زشت است ها؟ من نفهمم کامرا را که میبینن چرا هر کس فرار میکنه؟ والا چی بگوییم دیگه هر کس از شخصیتش و دلش همین یک نوع خودت بیادر ترس نداریم بیگناه هستیم حالا تو نباشه که گناهگارا بگریزه. گناهگارا خو گریخته گناهگارا خو گریختن بیگناه بدر گل بیچاره مانده مسکینا و فقیرا. نه او گپ نیست حتما دوست ندارن خوش ندارن که در چی باشه نه تصویر باشه. اون یک چیزه. بخیر باشیم بسیار تشکر. این دکان چوب فروشی است و کفتر است یک دقیقا مکس از گده واد اما تو از بی‌مضمونی نه تو گای کفتر است و گای چوب است و گای نیست و بیکاری و بیروزگاری خو بیادر دیوانه ما ساخته بیادر از بیکاری و این بیروزگاری این قرار شسته مینه توکل به خدا دیگه ببینیم چی میشه. قربانت اوجا پیشتر کاکای میگو والا همین روزا بیگاه میکنیم. من گفتم بیادر همین روزا که بیگاه میکنی که یک چهار پد اگیرت نبه خب سیخ حسابت خراب میشه. یقین به خدا که در طول 11 ماه یک سال که حکومت است اگر ما داره پر پیدا کرده باشیم در دکان خود که بیادر گل یک لقمه نان برای خدا اولاد خود بخریم. این میایم روزا گم میکنیم مقصد روزگمی است دیگه چطور کنیم بیادر توکل ما شما به خدا نه. والا چی بگویم از این بی پیسگی و بیروزگاری چقدر بگویم دیگه؟ چی چاره نداریم غیر چارهگر پروردگار دیگه هیچ چاره نداریم. خدا می حکومت ما را توفیق بده. الهی آمین. یک توفیق بده که یک ذره سر از این پول دارایی مردم یک ذره فکر کنه که مردم یک چهار پیدا شوه یک کاروبار پیدا شوه خلن بدن گل خرید فروش بدن گل یک چیز شوه که بدن گل یک آدم برای اولاد خود یک لقمه نان پیدا کرده باشه. بخیر باشی. شکر. این کفتر یا خود از شوق بیج از چوب فروشی هم از خود؟ بله از خودم است. چوب امی مسئله سنگ و زغال بسیار چی کرده بود. نه چند وقت پیش به پاکستان میرفت. حالا مو قیمتش پایین شده نشده خبر داری؟ والا خبر از این ندارم. نه والا خبر ندارم. خب در وقتایی که میرفت که تو 18000 پام اینجا شده بود که سریش 135 رو برای مردم خود ما و شما تمام میشد. سری 135 رو آدم غریب خریده میکنه از ملکشون باشه از وطنشون باشه. سری 135 رو به خودت فکر چوبه میگینی؟ نه زغال تقریبا این 20 چند هزار بود اما 18000 پتون شده بود. بله حالا هم شاید شده باشه. سر از او یک گزارش می داشته باشیم بر صورت حالا همین چوب چند شده؟ چوب بلوط حال خروارش 7500 هست. 7500 بله اینا تا بالا نشده دیگه جای نه جای خودت. بله خیر باشه. چای هم داری؟ میارم برات. نه در ترمز نمونده. نه میارم برات. خلاص شده. میارم برات. اینا ما را خوشی ما دوست نداره. نه خوشی دوست داره. ما دوست داریم بدن. ما برای چای میاریم. شکر که جور هستی. ما در خدمت هستیم. کفترکا همی غم که میکنه خیر است. اگه دیگه چیز نبوده می شوق هست ها. این میگن روز خود مقصد که از این بیگاه میکنه. اینی چی میگن این کفتره؟ این کفتره میگن مشکی. مشکی؟ کمال مشکی چی است؟ کمال مشکی نمی رنگش هست.
کمالش دیگه کمون کمال نداره، رنگش هست و پرش هست دیگه کدام رنگ نداره. همین کفتر هم رفت و نارفت داره. رفت و نارفت داره. این خوب بریزات هست دیگه. باز اگه بف خرید فروش کنی چند میته این مشکله؟ یک نیم هزار، 1000 قیمتش هست. شکر که جور هستی کاکای. زنده باشی، سلامت بخیر باش قربانت. زنده باشی. با امان خدا. چایش قدم می باشین خود. نه اگه ما را خوشی ما دوست می داشتم چای می رسید. یک پیاوی کچولو میتیم تا بده. خوش دارم. قسم به خداست که پیاوه را خوش دارم که فدای سرتون میکنم. داره یک روز باز یک پیاوه می. 1000 بخیر باش. زنده باشید. خدا نگهدار. سلام علیکم. بخیر باش قربان. با عزت باش. در این قسمت هم مکتب است. مکتب متوسط نسوان بیبی مهرو. سلام بچه چطور هستین؟ خوب هستی؟ جان جور است تو خوب هستی؟ خوب هستی جور هستی؟ نام خدا نام خدا نام خدا نام خدا چطور هستی؟ بخیر هستی؟ آفرین آفرین. اوه نام خدا باش که اینی هم مانده بود بس. و علیکم جور بخیر جان جور خیرتی خوب هستی؟ تو جور هستی؟ خب از این مکتب نسوان بیبی مهرو هستی نه؟ خب چند تا چند مکتب میره؟ از 12 یکیتان بگوی حالی اینجا داخل استرم نیست. از 12؟ از 9؟ از 9 تا 12. از 9 تا 12. کل شما صنف چند هستید؟ کلتان صنف 3 هستید؟ خب این مکتب خب دخترانه است؟ نه دخترانه نیست. تو باش گپ ایده بگیرم چی گفتی؟ گفتم تنها دخترانه نیست بچگانام است. بچگانام است؟ آه بشک بخیر باشی. خواهر ما از این مکتب صنف 5. نفهمیدم. خواهر ما از این مکتب صنف 5 است. نام خدا که خواهر در درسایش کمک میشی باز؟ ما خو نمیتونم صنف 5 است، صنف 3. صنف 4 شده بود دیگه مکتب. خیره اگه کمک نتونستی درس رو یک جای بخوانی. درست است. ها؟ صحیح. تو گفتم که یعنی او که تو کمک میشه یا نه؟ تکان درس میشه. آفرین نام خدا. خب حال امروز چند ساعت درس خواندی؟ 3 ساعت درس احتیاط یک لحظه شما صبر کنین. شما همراه ما صحبت کنین یک دقیقه. شما ببخشین شما را نشناختم. من خودم کارگر هستین شما در اونجا باشین. این کار ما و این آسایی است. بخیر باشین. سعی که کار سر از این کار میشه. خب درس خواندین صحیح؟ بله. آفرین. چند مضمون خواندین امروز؟ 4 مضمون میخوانیم. 4 مضمون. روزانه 4 مضمون میخوانید؟ بله. باز در کدام مضمون زیاد لایق هستی؟ دگان مضمونا که لایق هستم باز دمو یکان غلطی میکنم. یکان غلطی میکنی؟ یکان غلطی میکنم. خیر قدر غلطی یک کار خیره. بخیر باشید. خب امروز دیگه رخصت شدید میرین طرف خانه ها؟ خب مقصد یک کار کنین کلانا را دیدین سلام بتین در ها که رفتین ندوین دفتوا زیاد دارین در سایه برین صحیح قبول است؟ برین بخیر برین طرف کمرام یک بای بای کنین برین دیگه برین. بیاییم که اینا لکت از لالای ما قصه کنیم که پیشتر به خاطر وات تفلک بود پشتی از واره کردم صحیح؟ من خاطر دوست دارم یک ماش تام کنم. دوست دارم فامیلی اینا در مصاحبه کنداختی میگه 3 سال درس باز ما اعتراض ما که گزارش آماده میکنیم منفی بافی و منفی گرایی هیچ کس هیچ وقت در ملک خود نمیکنه صحیح؟ بخیر باشی. اونجا که ما به خاطر از او خودت گفتم این طرف بیا یا اون طرف برو به خاطر که گفتم بانو هنوز شاگرد مکتب هستن برن باز ما تو به فرصت گپ میزنیم صحیح؟ یک ذره گفتم جو سرش کار نشده باشین نه او گپ نیست. قربانت نامت چیه؟ نامم سید محمد. بخیر باشی. ما خاطر معذرت خواستن پیش اومد. نه خدا نه. قربانت. کدام کار خانه کردیم معذرت بخیر. چند سال از این مکتب کار میکنی؟ 3 سال. 3 سال. خب
چند ماش میتونه؟ میته 5200. 5200. خب مقصد روزگار بچله. من کسی گفت که همین ماش کسی را پرسان نکن. خیر پرسان کردی کلا مشکل خانه میگن از مردارا ماش پرسان نکن. از آنها را گپش از چی را گفتی؟ من زنها را می گپش پرسان از زنها را باز میگن سالش را پرسان. این یک گپک است. اما خب به هر صورت دیگه حال ما پرسان کردم. به هر صورت در این مکتب چند تایم درس میخوانند در این اسمان بی مرو؟ این مکتب 3 تایم است. حالا فعلا 2 تایم است. از صنف اول تا صنف 6 است. کلانا خوب بند موضوع است. صنف 6 مونده. نه یک کلانا خوب بند تا صنف 6 می دخترها. اینجا بچه‌ها تا صنف 3 بچه‌ها کشت میدن. قربان. خوش شدم. خوش شدم. ما من صرف به خاطر از این آمدم که خفه نشو یعنی گفتم که واس بچه اشتباه میگه. قربان. بسیار دوست دارم. بازم حاضر داشتم. قربانم. بیاییم که ما و شما بریم. باش که همین لوحه مکتبم درست برای شما داشته باشیم. مکتب متوسط نسوان بی معرو سال تأسیسش 1388 90 1400 12 سال پیش. این هم مکتب نسوان بی معرو. دیگه چقدر خوب در این مکتبم شعارهای خیلی خوب در دیواراش نوشته است. جان قربانتان شوم، شما دیگه برین طرف خانه که نان یخ میکنه، نان سرد میشه، شما برین. برین نگاه فرینا بخور. چوشم از پای علم باید گداخت که به علم نتوان خدا را شناخت. یکی از شعرهایی که همگی از این شعر خاطره دارم. خب به هر صورتش بیاییم که ما هم پیشتر میریم تا به خود ایستگاه قلعه خیاط شما را با خود شکر میتم. اما شما چند تصویر از اینجا ببینید تا ای که ما همون طرف نزدیک میشیم. چند رفیقی که پیام کرده بود که امی راسته که دواخانه ها یا خیاطی ها می باشه در آلمان یک رقم یا گفتم نه دکان های خیاطی یا که گفتم قلعه خیاط است همونا رو تصویرش ما داشته باش تصویرایش براتون می داشته باشیم. اما اینجا من یک لوحه را متوجه شدم که مسجد جامع قلعه خیاط است که به نام حاجی غلام محمد کندهاری هم میگنش و مسجد جامع قلعه خیاط هم مشهور است. اینجا مسجد قلعه خیاط است. خب بیاییم که بریم آستا ما هم دیگه نزدیک به ایستگاه خود منطقه قلعه خیاط هستیم. این دکان ها را که شما میبینید دست چپم به این طرف آرایشگاه هم زیاد بوده که اونو نگان گپای دیگه که در یه آخرا شد باز بعض عکسایی که در آرایشگاه بود دروازه و اینایش اونا را یک رقم رنگ چیز کردن. این گل پوش هم فعلا شما تصویر میبینید کدام نفر امروز تویش است. بیاییم که بریم کم پیشتر. یک چیزی را که ما بارها سرش گپ زدیم متوجه شدیم او ای است که از ایستگاه به شکل درستش استفاده نمیشه. ما واقعا خیلی جگرخون میشم. این در منطقه قلعه خیاط هم اینی ایستگاه هست. اینجا
وقت موتر نباشه نفر میایه میشینه که باش موتر بیه، باز از اینجا یک میخیزه از جای خود، باز در اینجا یک میاد موتر بالا میشه میره. اما متاسفانه که در کشور ما دمی قسمت بسیار یک فرهنگ ضعیف داریم. البته در مجموع گفته نمیتونیم، فقط در حد یک نظر که اگر استفاده خوب شود، جایی که یک قسم جای مخصوص آماده میکنن به خاطر ایستگاهی، چند سال پیش شارولی کابل یک اقدام خوب کرد، مصرف هم کردن، اما نظافت هم مراعات نکردن. چوکی هم به یک وضعیت است که بیاییم که بریم کمه بیشتر. اصل ایستگاه قلعه خیاط همون جای قبلی بود که ما سرش گپ زدم، اما باز در این قسمت که سرک دور خورده به طرف بلاکای میدان هوایی و کم پیشتر از او هم که سرک رفته به بلاکای میدان. باز در این قسمت میگن که ایستگاه اصلی قلعه خیاط در همین قسمت است. خب کاکا سلام علیک، جور هستی؟ خوب جان، بخیر هستی؟ خوب بین خیرتی است؟ شکر فضل خدا. دوستا فامیلا کلا همگی فضل خدا. تو خوب هستی دوستا؟ قربانت بخیر باشی. زنده باشی. حتما دیگه در این منطقه زندگی میکنید. بله. کاکا شما خوب هستین؟ بخیر هستین. شما هم خوب هستین کاکا؟ بخیر باشین. یا رفیقاست، اندیوالاست، همسایه‌است در این منطقه است؟ در این منطقه هستن. من سابقه دارترین نفری که به اصطلاح یا این سرکا نبود، متولد ما در این منطقه شده. بیشک به خدا. خب این خیلی اصل نفر پیدا کردیم. این سرکا که نبود، خیلی پیش از این در اینجا در منطقه قلعه خیاط چی بود؟ پیش از این اول سرک تا اونواد زیارت بیمارو بود. از این طرف یک راه بود که مردم خوجرواش میره، راه بسیار پیاده. بعد از او به مرور زمان که میدان هوایی شیرپور اینجا آمد، باز این سرک یک سرک خیر شد، باز به مرور زمان دو سرک شد، باز اساسا چهار سرک. یعنی میدان هوایی در کجا بود تو وقت؟ شیرپور بود. میدان هوایی که آره در اوجا در شیرپور بود. در شیرپور بود بله. دو تا تیاره بود، اون پیش رویش دورک میزد، اون دو تا تیاره بود، دیگه تیاره نبود. چند سال پیش میکنی؟ ما تقریبا 60 سال پیشه برات میکرد. ما دیگه او وقت یا فیجان هیچ بنیاد تلویزیون نبود. خودتا بگو در یکی در جای با دیگه. ما سنه 29 تولدم است. 1329 بله. 1470 سال. بله. 71 سال. 72 سال. آی والله. 72 سال عمر کردی. ما حال در عراق میگیم حالا مفتیم. خب ما به دیگر رقم آرامی کلان شدیم جان کاکا. تشویشای رویی نبود. یک صمیمیت بود در بین دوستا بیادرها. حالا خود تو از من میترسی، من از تو میترسم. همون رقم از به خدا. خیلی وقتای خوب بشه. شما گفتی اگان تا تیر کردین، حالا ما به ما خیلی چی مانده؟ برای شما این تمدن مانده دیگه. این بلند منزلا مانده، ما این بلند منزلا رو ندیده بودیم. ما چی کنیم بلند منزلش؟ یک منزله می بود تا قومی بود. خب محبت و صمیمیت. اولین دفعه که بلاک‌ها جور شد، بلاک‌های نادرشاه مینه و مکریان اول که میگفتن او به نام نادرشاه مینه جور شد. این مکریان اول به نام نادرشاه مینه بود. اول به نام نادرشاه مینه مردم قلعه شریف و زنده‌وانان اونجا زندگی میکرد. باز اونا رو جایدادشان نگرفت، ما چون که پیسه داد یا نداد، خب به نام نادرشاه مینه اونجا جور شد. نه تنها که از این منطقه ما تا اول نگفتیم چرا اینجا قلعه خیاط میگن، سر 3-4 منطقه دیگه هم گپ زد کاکای. اصل کاگولی دیگه. بله. این قلعه خیاط چه وقت میشه نامش قلعه خیاط؟ قلعه خیاط خواستن یک باغ بود اینمی منطقه اینمیا. حالش دوکاناست. این وقت نبود بود به نام یک خیاط بود. حال از او زوریاتش کلش خارج رفتن. باز اینمیجا یک کسی از قندهار است، ایره جایدادش او خریده بود. در اول هم اینجا دکان چوب فروشی داشتن، یا باز اساسا اینمیه را خریده رفت و برای خود جور کرده رفت. خدا دگام بته شاله.
زیاد کنه داراییش. داراییش بخیر باشین. خیر والله دیگه قصار رفته این دو سابقه کی حال که ما میگردیم بسیار. دیگه ما تو تلویزیون چیستیم نه. قربانت. نه بسیار گپای شیرین بسیار گپای خوب بیاریم. مثلا من نمیاله به معلومات اضافه شد که مثلا نام مکرویانا نادرشاه می نبود. اول مکرویان نه به نام مکرویان اول. من نمیره این اولین بار است که مثلا از خود شنیدم من نمیره به معلومات اضافه کردم. این کلان گپ شد. باز میدان هوایی در شیرپور بود. او بچه تو میفهمیدی میدان هوایی در شیرپور بود؟ اون هم میگن نمیفهم. دیگه کلان گپ نیست؟ بیا بریم. بسیار تشکر. چی پخته کردین چاش که بریم؟ دیگه خدا واس. نه خبر نداری. یارو یک چیز خوب پیدا میشه. ما تو یک روز دیگه یک جای گپ زده بودیم مگه یادت باشه. مصاحبه کردیم؟ نه مصاحبه نکردیم شخصی گپ زدیم. مرا باز فراموش کردیم. فراموش کردیم؟ والله با یادم نیست به خدا. صاحب نباشه باز برات میشنم. خو خیر. بر صورت بسیار زیاد تشکر از خودت کاکا. خواهش میکنم. زنده بسیار تشکر از شما. تشکر کمیج استاد چیدین در پولیم. ها؟ صحیح است کدام کار پیش نیست. قربان. برادر گفت که شما چی قدر وقت میشین که آمدین؟ ما تقریبا در 1329 در اینجا آمدیم. همون دیگه همون در مکتب یعنی در لیسه حربی آمدیم. طلاب بودیم. باز او وقت این کلا که بود به نام کلای خیاط یاد میشد. ولی در وقت که ما وقتی آمدیم در خواه هوایی در اونجا پوهنتون بود داخل شدیم. دیجا تنها یک کلا بود برای یک دکانش مانده بود دیگه کلش که بیادر گفت رفته بودن. بعضی غلام احمد خان دکانداری بود ایره باز گرفت و بعضی دکاندار آباد کردن و تابال میشن. لیکن تابال به نام کلای خیاط یا ایستگاه کلای خیاط میشه. یک وقت ایره به نام ایستگاه خواه هوایی. بلاکای هوایی. بلاکای هوایی بود. تنها یک سرک بود در اونجا. این سرک رفت آمد بود ولی پخته بود در وقت ما. بسیار تشکر. قربانتان اینی کجاست اینی دیوار که معلوم بشه؟ ریاست وزارت معلولین و معیوبین است. ریاست شهدا و معلولین. ریاست شهدا و معلولین. سابقه در اینجا کش. حالا وزارت. سابقه در اینجا زمین بوده تا اونجا. خود میدان هوایی. تنها اینجا همین کلای خیاط بود. یا کلای دیگه تا اونجا در بالا کلی نه کلای وکیلی طرف به نام کلای عاشقان و عاشقا یاد میشدن. یعنی در وقت مردمی موجود بودن که ساز و سازنده و اینا پسنده موجود که برای سلطنت شاهی کار میکردن و مستخباراتشان بود. و اون طرف کلای وکیل است و این طرف کلای خوشدل بودن. این کل زمین بودن. چند جای دیگر را گفتی پیشتر کاکای من گفت اینجا زمین بود سرک مرک چیزی یک سرک بسیار خرد بود. سرطان اون همون سرک کس این سرک نبود. دیدن که یک سرک پخته شد میدان هوایی اینجا آمده بود. ولی ما که یاد ما که شام میشد دیگه در این سرک موتر نبود. اما فروشگاه رو به نام نقاره خانه میگفتن. والا این رقمی نمیشه دیگه تو هر جای دیگه ما یک درست صحیح ما خود بشینیم کل منطقه رو نامای پیشش و ما بگو که چی بوده. یک زیارت بیماری یاد میشد. یک موتور بود یک موتور. همین موتور از پیلن که وزارت مالیه است. اینجا یک پورا بوریات تار شده بودن. اونجا ایستگاه موتور شهری بودن. یک موتور بود اونجا می آمد باز ما از اونجا پای پیدا می رفتیم در اونجا. بخیر بسیار تشکر. حالا گپی است که ما چند دقیقه بعد امروز گپ میزنیم کاکا جان. صحیح است؟ ما هستم همیشه یک دقیقه بعد بیخی دلک جمع باشه. کار خدمت نیست. با عزت سلامت باش. بخیر برید. هم گپای خوب صحیح. بیخی دل جمع باشه. که ما اصحاب قربانت گپ نیست. بسیار تشکر. یک چیزی را ما بگویم که
آفرینتون که قدر گپ در ذهنتون هنوز هم هست. حالا ما خود این سن سال یک وقت میگیم ما خلاص هستیم. آره قدر گپ هست. بسیار تشکر. این بلاکای هوایی که علی هست این زمین داوود بودن. داوود دکان داشتن نگاه داشتن. یکان وقت بل داوود خان می آمدن. داوود جمیشیشن دا وقت روز جمعه یا پنجشنبه میکردن. داود خان به 10 تا نان تندوری زمین ها را اجاره داده بود. باز یک نفر به نام کاکا قربان بود. بازو روزانه یعنی وعده که میشد 10 دانه نان تندوری در خانه پخته میکرد سیده در ارگ میرفت. کسی او را ممانعت هم نمیکرد. همین زمین ها در بدل 10 تا نان تندوری اجاره بود روزانه. بسیار زیاد تشکر. خوش باشین. السلام علیکم. قربانتان. میبینیم انشالله. فقط یک دو دقیقه دیگه. خب قیس جان کت ما هست. بسیار تشکر. بسیار تشکر. بخیر باشید. نام خدا خوب یک هتل هم اینجا هست در ایستگاه قلعه خیاط. در اون قسمت میریم. اینجا یک چیز دیگه هم هست که اونو کاسترها را که میبینین به خاطر که او در پیدست است باز در اونو قسمت سرک استاده میشن فقط چوک و سینما پامیر. بخیر باشید. او طرف استاد میکنن او نه کاکای میگه چوک جاده سینما پامیر. حال چرا در این دست نیستین؟ ها؟ اینجا نمیمانه؟ کاروبار خوب است؟ دست بلند که دلم جمع شوه. بسیار تشکر. بخیر باشی. این هم وزارت شهدا و معلولین و این سرک هم که به طرف بلاکای میدان هوایی رفته. بلاکای میدان که مشهور است. خب فکر میکنم در همینجا دیگه یک ذره مانده شده. من باید خداحافظی بکنم. البته در گزارش‌های بعدی بر شما کوشش میکنم که این منطقه را همه قسمی که میگن زیر زبر که خب کوشش میکنم بر شما تصویرهای خوب داشته باشم. با تصویر بکشم هر منطقه را که شما دوست دارین. با دلتان باشه گزارش های ما. این سرک به طرف میدان هوایی میره. از این به اون طرفش مربوط قلعه وکیل میشه. حتما گزارش بر شما می داشته باشم از قلعه وکیلم. در پهلویش از میدان هوایی و هواشناسی هم گفتن که از اونجا بر شما گزارش می داشته باشم. دلتان کاملا جمع باشه و بیاییم که در همینجا خداحافظی بکنیم. اما قیس جان بیایی جویدر از قیس جان یک تشکری میکنیم که کارم داشت. خیر ببینید. آمد خبر ما را گرفت. بسیار تشکر. الله کدام گپ گفتنی داری قیس جان دیگه از همون بچهای بسیار با دانش، بچهای بسیار چی میگن بسیار با اخلاق یک بچه است، بچه بسیار سنگین است، بچه بسیار شریف است دیگه. بسیار قدر عزت میکنه همیشه در این منطقه که میایم. باز امروز که آمدیم ما برش یک زنگ زدیم گفتیم قیس جان بیا که باز چند دفعه زنگ زدی گله نکنی که نه باز ما دیگه دفعه آمده نمیتونیم. قیس جان خودت و این مایک کامرا در خدمت. بخیر باش حافظ جان. خیر ببینید. تشکر. همین که امروز با ما زنگ زدی فکر کنم که یک دنیا را با ما دادی. با خدای قدر خوش شدم. من در جای هم کار داشتم بسیار بار خطا خود رساندم. گفتم که حافظ جان زیاد وقت شده که منتظرش بودم دیگه. ای که حالا آمده نباید ما این موقع را عزیز بتم. خواستم که یک بار بیام خودتون ببینم. ما همینجا دوستا گفته بود داخل بلاک‌های هوایی خب اگر چی وقت برنامه کم است دیگه گزارش ما یک گزارش مشخص از بلاک‌های میدان هوایی ما را گفتن که اونجا می داشتم. درست. ما در خدمت هستم. ما هر وقت آمدین قدمایتون بالای دیده اگر میرین همراه ما چای نان میخوریم ما در خدمت. خدا کم نکنه. بخیر باشید. خیر. تشکر از شما که تا این لحظه بیننده گزارش ما بودین. من هم خداحافظی میکنم تا فردا که در یک بخش دیگه از کابل بر شما گزارش پیدا داشته باشم. این بود گزارش ما از قلعه خیاط. قلعه خیاط میدان هوایی. تا گزارش‌های بعدی خداوند یار نگهدار همه ما.